به جهان خرم از آنم که جهان خرم از اوست، عاشقم بر همه عالم که همه عالم از اوست. سلام، به یکی دیگه از برنامه‌های لبخند بزنید شما در شارجه هستید خوش اومدید. امروز قراره با هم دیگه همسفر باشیم و بریم به جایی که در مورد آسمان و ستاره ها بسیار کنجکاوه. بله، امروز اومدیم به آکادمی نجوم امارت شارجه. به لطف بینش حکیمانه شیخ دکتر سلطان بن محمد القاسمی، حاکم شارجه، عضو شورای عالی و رئیس دانشگاه شارجه، این مؤسسه تأسیس شد. این مؤسسه در سال 2019 زمانی که امارات متحده عربی به عضویت اتحادیه بین‌المللی نجوم در اومد، به یک آکادمی در شارجه تبدیل شد. درب این آکادمی برای تمامی علاقه‌مندان به نجوم و علوم فضایی بازه و همچنین بخش‌های مختلفی رو داره برای اون دسته از افرادی که میخوان به طور تخصصی در این زمینه فعالیت کنند، مثل آزمایشگاه‌های متعددی از جمله اختر فیزیک و همچنین آزمایشگاه رادیویی نجوم. بریم با هم دیگه یه سری بزنیم به داخل این آکادمی و ببینیم چه چیزهایی در این آکادمی در انتظار ماست. خب اینجا یکی از ورودی هایی که بازدید کننده ها باید از این ورودی وارد آکادمی بشن. کل این آکادمی دارای 3 تا ورودیه: ورودی بازدید کننده ها، ورودی کارکنان اینجا و همینطور طبقه بالا که ورودی افراد VIP. وقتی از این ورودی وارد میشید و وارد آکادمی میشید، در روبروی شما بخش پذیرش قرار گرفته که شما میتونید برید اونجا و هر اطلاعاتی رو که دوست دارید از این آکادمی داشته باشید بپرسید، مثل تیکت خریدن، مثل کارهای دیگه که دوست دارید اینجا انجام بدید و میتونید ازشون سوال بپرسید. بریم باهاشون یه صحبتی کنیم ببینیم چه شرایطی لازمه که ما بتونیم وارد این آکادمی بشیم. خب من که بلیطمو گرفتم و حالا میتونم وارد این آکادمی بشم، اما قبل از اون بذارین براتون بگم چه شرایطی لازمه که داشته باشید. اول اینکه هیچ شرایط خاصی نمیخواست و فقط شما باید برای بزرگسالان 22 درهم پرداخت کنید که این تیکت رو بهتون بدن و برای افراد کوچکتر 11 درهمه. همینطور گفتن که ساعت کاری این آکادمی در روزهای عادی غیر از ماه رمضان از ساعت 9 صبح تا ساعت 3:30 بعد از ظهر از روز دوشنبه تا چهارشنبه است. اما روزهای پنجشنبه خب به خاطر اینکه بازدید کننده های بیشتری داره، از 9 صبح تا 9 شب بازدید کننده ها میتونن به این آکادمی بیان. دیگه چی گفتم به من؟ خب اینکه ساعت 1 از روز دوشنبه تا چهارشنبه ساعت 1 یه شو جالب در مورد علوم فضایی دارن. حالا با هم دیگه بریم یه سری بزنیم داخل آکادمی و از قشنگی های آسمان و کهکشان لذت ببریم. همینطور که همون اول گفتیم، این مجموعه شامل بخش‌های متعددیه که بیشتر این بخش‌ها به صورت تخصصی فعالیت دارن. افراد متعددی از جمله اساتید دانشگاه و پژوهشگران در علوم فضایی و نجوم فعالیت‌های تخصصی دارند. بخش آیتی و همینطور قسمت‌های آزمایشگاه‌های متفاوت مثل آزمایشگاه اختر فیزیک، آزمایشگاه رادیویی نجوم و همینطور آزمایشگاه‌های کیوبسات، افرادی که در اون فعالیت دارند با هماهنگی همدیگه این مجموعه رو ساپورت می‌کنند. در بخش بیرونی و همینطور میتونم بگم بخش سالن اصلی این مجموعه شما میتونید اتاق کنفرانس و همینطور اتاق ملاقات رو ببینید. افراد میتونن به اینجا بیان و از این بخش‌ها دیدن کنن و اگر سوال تخصصی براشون پیش اومده در مورد علوم فضایی حتما از این متخصصین بپرسن. این آزمایشگاه‌ها پذیرای عموم، دانش آموختگان، فارغ التحصیلان هستند و همینطور دانش آموزان دبیرستانی. توی این آزمایشگاه‌ها گروهی از افراد متخصص و محقق رو قرار دادن که بتونن با این افراد همکاری کنن و به سوالات تخصصی اونها جواب بدن.
آزمایشگاه‌های متفاوتی که اینجا داره قطعاً میتونه برای تمام اونهایی که به علوم فضایی و نجوم و همینطور فناوری علاقه دارن یک جایی بسیار مناسب باشه تا بتونن اون کنجکاوی‌هایی که همیشه داشتن رو برطرف کنن و جواب سوالاشون رو بگیرن. با هم دیگه میتونیم الان اون سری از آزمایشگاه‌هایی رو ببینیم که در اینجا ارائه میشه و شما میتونید حتما به اینجا سر بزنید. ما هم بریم ببینیم. واقعاً حیرت انگیزه. کاوش کردن توی آسمون شب این همه ستاره واقعاً جالبه، واقعاً شگفت انگیزه. ما میدونیم که سیاره‌های مختلفی رو میتونیم با چشم غیر مسلح در طول سال نظاره‌گرشون باشیم، ببینیمشون، اما خیلی از سیاره‌ها رو نمیتونیم ببینیم. ستاره‌های زیادی توی آسمون وجود دارن که وقتی به صورت گروهی کنار هم قرار میگیرن به صورت یک صورت فلکی در میان که سمبل حیوانات مختلف و حتما داستان‌های خیلی قشنگی هم پشت سر اون گفته شده. داستان‌های بسیار جالبی از زمان‌های قدیم تا به الان که همیشه دست به دست شده و به نسل‌های بعد منتقل شده. حتما شما میرید گوگل میکنید و اینها رو میخونید و خیلی از اینها بسیار جالب هستن. اینجا طبقه اول این آکادمیه، یک فضای بسیار زیبا و شبیه سازی شده. فضایی برای تمام بازدید کننده ها که میتونن به اینجا بیان و تمام اون سوالاتی که پس ذهنشون دارن و به صورت تجربی و عملی اینجا تجربه کنن. شما میتونید به این قسمت بیایید و از این دستگاه ها استفاده کنید و به برخی از اون سوالاتی که پس ذهنتون دارید جواب بدید. استیون هاکینگز فیزیکدان نظری میگه اکنون ما میدونیم که کهکشان ما یکی از صدها هزار کهکشانیه که میشه با تلسکوپ‌های مدرن مشاهده کرد که خود این کهکشان‌ها شامل صدها هزار میلیون ستاره است. یعنی صدها هزار میلیون داستان، صدها هزار میلیون تاریخچه و صدها هزار میلیون اسرار نهفته که به لطف ستاره شناسان و همچنین مهارت و هوش و ذکاوت کاوشگران و محققان پرده از خیلی از این رازها برداشته شده و هر بار پرده‌ای از یکی از این رازهای فضایی برداشته میشه بشر رو دچار شگفتی میکنه و با چراهای مختلف اونو روبرو میکنه. اما چقدر خوبه که ما در سراسر جهان آکادمی‌های مختلفی داریم و همچنین مؤسسات مختلف فضایی و فناوری‌های مختلف داریم که میتونن آدم‌ها به اونجا برن و همینطور به سوالاتشون جواب بدن. انسان‌ها میتونن با قدم گذاشتن به این مؤسسات به خیلی از اون ابهاماتی که دارن جواب بدن. یکی از اون آکادمی‌ها و مؤسسات بسیار خوبی که در امارات متحده عربی وجود داره، آکادمی نجوم و علوم فضایی شهر شارجه است که من شما رو به اینجا دعوت می‌کنم تا به این فضای فوق‌العاده بیاین و خیلی از اون قسمت‌های مختلف اینجا رو تجربه کنید و لذت ببرید.
وقتی که به این مؤسسه سر زدین، من به شما پیشنهاد میدم که حتما با حوصله وقت بذارید و تمام دستگاه‌هایی که اینجا قرار داره رو تجربه کنید. چرا که هر دستگاه یک تجربه کوچکی از فضاست. تجربه کوچکی که میتونه شما رو با یک دنیای خیلی قشنگ و یک دنیای خیلی فراتر از اون چیزی که فکر کنید آشنا کنه و بدونید اون چیزهایی که شما به گوشتون شنیدین رو اینجا لمس کنید و تجربه کنید. من به شما پیشنهاد میدم یکی از اون دستگاه‌هایی که حتما باید بهش سر بزنید فضاپیمای شبیه سازی شده است. کنار تمام دستگاه‌ها یک قسمتی قرار داده که روی اون توضیحات خیلی کاملی نوشته شده این دستگاه چیه، هدف قرار دادن این دستگاه چیه و چطور میتونید از این دستگاه استفاده کنید. مثلا این فضاپیما خیلی راحت وارد این فضاپیمای شبیه سازی شده میشین و با فشار دادن یک دکمه یک ویدیویی برای شما پخش میشه که شما رو به یک دنیای دیگه میبره، به آسمون میبره و شما رو در یک فضای بسیار قشنگی قرار میده. دوست دارید بدونید که راکت‌های فضایی رو چطوری پرتاب می‌کنن؟ پس بیاین اینجا با هم دیگه امتحانش کنیم. اسم این دستگاه راکت هواییه یا میتونم بهتر بهتون بگم چالش راکت هوایی. شما میتونید به این قسمت بیایید و با فشار دادن دکمه قرمز هوای داخل راکت رو تنظیم کنید. بعد از اون با فشار دادن دکمه سبز میتونید این تجربه رو داشته باشید. با این کار یه جورایی میتونید پاسخ اون سوالتون رو بدید که راکت‌های فضایی رو چطوری پرتاب میکنن. در مورد این آکادمی شنیدین و اومدین از اینجا بازدید کنید اما هیچ پیش زمینه‌ای ندارید، اصلا نگران نباشید، چون بعد به ورود به این آکادمی وقتی وارد سالن میشید شما روی دیوار یک سری داستان‌ها و تاریخچه‌هایی رو می‌بینید که شما رو با این آکادمی یک جورایی آشنا می‌کنه و همینطور با دنیایی از علوم فضایی. شما رو از قدیم علوم فضایی به شما میگه تا به امروز، تا به دنیای اسلام و همینطور در دنیای عرب که چطور دارن در فضاها و در علوم فضایی کاوش میکنن. اصلا نگران نباشید و با خوندن این اطلاعات روی دیوار یک پیش زمینه‌ای برای خودتون ایجاد کنید و برید وارد آکادمی بشید و لذت ببرید. خدایی که این جهان هستی رو آفریده قطعاً برای ما، برای بشر در قرآن کریم این معجزه آسمانی نشونه‌هایی را فرستاده که ما با خوندن اون بتونیم پی ببریم که این جهان هستی از چه چیزهایی تشکیل شده و چه چیزهایی رو خداوند می‌خواسته که ما بدونیم. این بخش در آکادمی نجوم شارجه تخصص داده شده
به جهان هستی در قرآن کریم، یعنی اینکه هر آیه‌ای از قرآن که اشاره‌ای به علوم فضایی حتی داره اینجا بیان شده و شما میتونید با خوندن اسکرین ها این اطلاعات رو کسب کنید. جهان هستی، جهانی که خدا برای ما به ارمغان آورد، جهانی که خدا به ما هدیه داد و از ما خواسته که توی اون کاوش کنیم و به راز و رمزهای اون پی ببریم. سفرمون به دنیای علوم فضایی هم به پایان رسید. یک سفر بسیار کوتاه بود اما پر از تجربه. سفری که خیلی از ابهامات منو برطرف کرد. سفری که توی اون متوجه شدم چه افرادی و چه زحماتی باید بکشن تا ما بتونیم خیلی از رازهای این جهان هستی رو بدونیم. سفری بسیار پربار بود. این سفر هم به پایان رسید، اما منتظر ما باشید با سفر بعدی هفته آینده و کلیپ بعدی. شما رو به خدای بزرگ میسپارم، اما فراموش نکنید همیشه لبخند بزنید. بله، لبخند بزنید، چرا که شما در شارجه هستید. خدا نگهدار.